تابستونی هم هستش و هم فرمی رو پر میکنن و میتونن جان تایماز و تایمازها رو نجات بدن. لطفاً فراموش نکنید. این از خبری بودش. خبر بعدیمونم این بودش که خانم دکتر بهناز یزدانفر که ایشون در سه سال پیش یک دونه عمل جراحی پلاستیک کرده بودن، لیپوساکشن برای چربی ها که احتمال عکسشون هم هستش. دادگاه پریروز سمت چپ خانم بهناز، سمت راست این خانمیه که کشته شد، یعنی کشته شدش و یک کودک چند ساله باقی مونده، سمت وسطی هم همسرشونه که تو دادگاه گفتش که تو در نظام پزشکی بودن و در هر حال گفتش که بچهش همیشه سراغ بچه چند ساله، سراغ پسرشون، سراغ مادر میگیره. در حال خانم دکتر یزدانفر چند سال پیش من در حالی که دادگاهش بود تو خیابون یونیورسیتی داشتیم میرفتیم، یه صحبتی باشون کردم. من بهش گفتم اینم مشاورشونه که در خانم همکارشونه سمت راستی که در کلینیک زیباییشون کار میکنه، کلینیک زیباییشون هم این عمل جراحی رو در خود مطب انجام میدادن و طبق نظریه سازمان نظام پزشکی اونتاریو کالج آف سرجن ایشون رو روز پنجشنبه به پرداخت $219,000 جریمه، یعنی هزینه حقوقی این دادگاه که نبودش، در حال هیرینگ به قول معروف این رسیدگی به پرونده بودش و البته وکیل دادگاه وکیل کالج پزشکان اونتاریو هم تقاضا کرده که هم ایشون هم آقایی که به اصطلاح متخصص بیهوشی بوده مجوزاشون و لایسنس پزشکیشون باطل بشه و لغو بشه. در حال یک هزینه سختی، شکی نیستش که جون انسانی در خطره، جون انسانی خطر افتاده، این باعث بشه که تجربه بشه برای بقیه، ولی امیدواریم که واقعا به یک نوعی همیشون جبران بکنه، هم به کامیونیتی ما هم به کامیونیتی به کانادا، و این اشتباهی رو که کردن جبران بکنن. کامیونیتی هم در حال بایستی افرادشو تنها نگذاره و هرچند من 2 سال پیش هم خدمتشون گفتم که اینجا آخر سر بایستی شما هزینه های سرسام‌آوری متقبل خواهید شد و در حال رقیبتون هم در حال سرسخته و یک سری بازی‌هایی هم مسلماً هستش و متاسفانه ایشون ولی خب نشون میداد که گوش نکردن. اون موقع من رفتم که برای سلام تورنتو گزارش تهیه کنم و در حال همونجوری که متاسفانه ما پیش بینی کردیم شد، ایشون با یک هزینه سنگینی روبرو شده. توی دادگاه و توی هیرینگ هم گفته شدش که تو جلسات نظام پزشکی گفته شدش که ایشون شیوه ای رو که انتخاب میکرده شیوه درستی نبوده، یعنی شیوه معمولی نبوده و بیش از حد چربی در یک دفعه استخراج شده و مهم بوده که ایشون خونریزی پیدا کرده خانم مشاور املاک، ولی اینا از تلفن به اورژانس 911 و در حال مدعی اصلی هم که یکی از کسایی که خود ایشون هم جز جراحای پلاستیکه و آقایی در حال از یک اقلیت به خصوصی هم هست. در حال بیشتر حتی خانمی از دانفر 2 سال پیش گفتش که بیشتر دعواها شخصیه و به همین دلیل مسئله پیش میاد، ولی در حال شکی نیستش که شما تو سیستم های کانادا و آمریکا وقتی وارد سیستم قضایی میشید و مثلا سیستم اداری میشید یک هزینه های بسیار سنگینی داره و هر کسی نمیتونه از عهده اون بر بیاد و در حال امیدواریم که همونجوری که جان یک انسان از دست رفت و به دست نمیاد ولی این تجربه بشه. امیدواریم حداقل من فکر کنم که پزشکای ایرانی اینجا اتحادیه دارن، نمیدونم یک انجمنی داشتن، نمیدونم هنوزم هستش اصلا واقعا هست، و این تجربهشون رو با هم دیگه شراکت بکنن که بتونن از این اشتباهات پیش نیاد که در حال یکی از اعضای کامیونیتی از دست که بره، یعنی در حال ضربه اقتصادی ببینه یا ضربه حیثیتی ببینه، در حال اعتبارش و دودش به چشم همه میره و بهتره که از این تجارب مثل خود کانادایی‌ها و آمریکایی‌ها مستندسازی بشه و پروسیجری باشه که چه نباید کرد که این
اشتباه در حال پیش در بر. امیدواریم که ایشون هم مسئله شون حل بشه تا بعدش. بعد از کامیونیتی ایرانی به یک نوعی ربط داره، بعدش برمیگردیم به حوزه کانادا. هفته گذشته آقای هارپر نخست وزیر یک به دلیل اینکه آقای رئیس دفتر قبلشون مسئول روابط عمومیش آقای یونانی تبار، بله این که اسمش هم جاخت نگفتن، دیمیتری سوداس اتفاقا با لهجه هم صحبت میکنه، ایشون به عنوان روابط عمومی دفتر رئیس نخست وزیر بود و چند سالی رو در این پست بود. نخست وزیر خیلی بهش اعتماد داشت، هارپر به هر کسی اعتماد نمیکنه. به چند حلقه‌ای که اعتماد داشت، یکیش جیسون کلیه، یکیش همین سوداس بود و کپکو به دلیل خانوادگی داره میره و یکیش هم پیتر مگی هستش که اینا هم دست راستهای نخست وزیر بودن. در حال نخست وزیر بعد از استعفای سوداس که رفتش، نخست وزیر چند هفته گذشته آقای آنجلو پرسیچیلی رو، روزنامه‌نگار با سابقه ایتالیایی تبال و ستون‌نگار تورنتو استار رو که اگه دوستان عکسی هم داشته باشن پی ام رو به تیز کردن، ایشون به بله ایشون هم به سمت مسئول روابط عمومی نخست وزیر منتصب کردن. انتصاب آنجلو یک دونه بکلش های، یک انتقاد هایی رو هم در کوبک به همراه داشت، به دلیل اینکه اولا ایشون فرانسوی بلد نیستش. خب اونا معتقدن که بایستی کسی که به این پست قرار میگیره دو زبانه باشه. البته این رویه رایج بوده قبلا، هم زمان آقای پل مارتین هم همچین بوده و کسی که مسئول روابط عمومی آقای پل مارتین که خب لیبرال بود و 2006 تا 2008 در پست نخست وزیری قرار داشت، ایشون کمتر از دو سال، ایشون رئیس دفترشون، رئیس دفتر روابط عمومیشون نمیدونست فرانسه. ولی مشکلی بودش که در همون زمانها همیشه کوبک نماینده داشته در وزرا و در حال حضور قوی داشته و اتفاقا این آقای آنجلو پرسیچیلی ایشون معتقده که یکی از منتقدهای شدید از اینکه کوبک و فرانسوی زبانهان کوبک نفوذ زیاد و در حقیقت بی خودی در سیاست کانادا دارن، همیشه این انتقاد کرده و این باعث شده بودش که بسیاری از رسانه های کوبکی بگن که آقای هارپر نخست وزیر رو متهم بکنن که نسبت به سرنوشت مردم کوبک بی اعتناست و در هر حال خود هارپر جوابی نداده. ولی جیسون کنی اینو به قول اینا دیسمیس کرد، گفتش که نه ما به هم، جیسون کنی خیلی زحمت زیادی کشید به همه اقلیت‌های قومی برسه و گفت ما به همه کوبک رو تنها نخواهیم گذاشت. ولی شکی نیستش که در حال کوبک در این کابینه آقای هارپر هیچ رأی از کوبک نیاورد، هیچ نماینده از اونجا انتخاب نشد از حزب محافظه‌کار و به تبع مسائلات خاص خودشونو دارن. ولی از اون طرف هم آقای آنجلو پرسیچیلی به روزنامه، یکی از روزنامه انگلیسی زبان که ازش پرسیده بود، فکر کنم گلوب اند میل بود، دیروز گفتش که نه ما کوبک رو تنها نخواهیم گذاشت. ولی این همین سوال رو از روزنامه فرانسوی زبان کوبکی که پرسیده بودن بهشون جواب نداده بود. در حال این مسئله هستش که شدنی نکته‌ای که من هستش، نکته اصلی من اینجاست که آقای جیسون کنی گفته بود که این نشون میده که ما به اقلیت‌ها همچنان میرسیم. به نظر من این مسئله اتنیک اقلیت‌ها یک مسئله بسیار خوبی است، ولی یک تفاوت بسیار جدیه و نمیدونم آگاهانه یا ناگاهانه مسئولان سیاست مدار کانادایی اونو رد میکنن و بسیاری از اقلیت ها من جمله کامیونیتی ما هم یا متوجه نمیشن یا واقعا در موردش موضع‌گیری نمیکنن. ببینید اینها اقلیت هستن، اتنیکن، ولی وایت اتنیک های وایت هن، سفید پوست های اقلیت هن، مثل سوداس که این سوداس که قبلا چیز بوده، سوداس که قبلا این تصویر مال بعدی اگر اینو برش دارید،
بله، آقای سوداس یونانی تبار بود، آقای انجلو پرسیچیلی ایشون هم ایتالیایی تبار، ایتالیایی تبار اینجا جا افتادن، یونانی تبار اینجا جا افتادن، چندین نماینده مجلس دارن. همین تیست آف دنفورتشون که منطقه یونانی تبارها در دانتان تورنتو قرار داره و تو آگست سه روز خیابون رو میبندن، خیابون اصلی که شاهرگ اصلی در حال شهرم است واقعا میبندن و البته همه هم میان به یکی از 11 سال داره برقرار میشه و در حال امیدواریم روزی هم بتونه کمیته ایرانی تو خیابون یانگ و بالا شد دو سه روز برای تست آف ایران ببنده. ولی در هر حال یه قدرت اقتصادی پشتش و قدرت سیاسی میخواد. یونانی ها این قدرت رو دارن، سال هاست که اومدن بعد از جنگ جهانی دوم و ایتالیایی همینجور بعد از جنگ جهانی دوم اومدن به عنوان مهاجرای اقتصادی اومدن، نسل های جدیدشون اینجا واقعا توی رده های بالای دولتی کار دارن، خیلی از نماینده ها از تو تصمیم گیری های کلان سیاسی و اقتصادی شرکت دارن، توی اقتصاد هم خیلی قوی هن مخصوصا ایتالیایی ها. بنابراین اینها قابل مقایسه با ماها نیستن، ماها که اقلیت های رنگین پوست هستیم در حال، شاید چینی ها و حتی هندی ها که خب به نوعی هم به انگلیسی ها نزدیک تر هستند از نظر سابقه اداری، اونها هم آنچنان نقشی ندارن. ولی لحال کمیته ما هم که خب جوانتر و تازه تره، ولی این یک به نظر من یک ساده اندیشه، کسی فکر کنه که آقا این آقا اتنیکه، این اتنیکش اتنیکه نمیدونم واقعا کجا، اگر این اتنیک باشه واقعا کامیونیتی ایرانی و نمیدونم باقی جاها چه اتنیک هایی هستن، چه اقلیت هایی هستن، این باید تعریف شه و بایستی در حال بهش پرداخته شه. بعد این از این رو خدمت شما عرض کنم. حالا باید ببینیم که واقعا در روزهای آینده، در روزهای آینده آقای هارپر و پرسیچیلی چه خواهد کرد، چون آقای ونلون وزیر سابق امنیت بعدش شد وزیر تجارت بین تجارت و ایشون رئیس بخش رئیس مجلس است، در حال نماینده مجلس فارسیش خیلی سخته، مثلا رهبر فراکسیون، رهبر فراکسیون محافظه‌کارا در اتاوا هستش تو مجلس و در حال ایشون گفتش که از 19 سپتامبر که برمیگردن مجلس اونها بسیاری از اهداف حزب محافظه‌کار رو با توجه به اکثریتی که دارن دنبال خواهند کرد و تو این دینه هم در تردیدی به خودشون راه نخواهند داد. البته فقدان جک لیتون رهبر فقید حزب NDP هم به آنها فرصت خواهد داد که به قول خودمون اسبشون رو چهار نعله بتازونند و بعید میدونم کسی هم بتونه با توجه به اینکه هم حزب لیبرال رهبری نداره و در بحران داخلی به سر میبره، هم حزب NDP بتونن آنچنان جلوی سیاست های اقتصادی و سیاسی آقای هارپر رو بگیرن که در حال نتیجهش هم به زودی مشخص خواهد شد در روابط اقتصادی و سیاسی و من جمله کمیته ایرانی. بله، یکی از خبرهایی که به نوعی هم کامیونیتی ما رو تحت تاثیر خواهد قرار خواهد داد، اعتصاب کارکنان تمام وقت کالج های اونتاریو هستش که از روز سه‌شنبه 30 آگست شروع شدش و تا امروز که هیچ گونه مذاکره بین این گروه ها اند، بین مثلا شورای کالج ها که نمایندگی کالج های اونتاریو رو داره و اعتصابیون که نمایندگیشون از طرف اپسیو اونتاریو پابلیک سرویس امپلویمنت یونین، نمیدونم تصویرش هست، اینها بله اینها جلوی فکر کنم جورج بران هستن در تورنتو. در حال اینها اعتصابشون رو از روز شنبه شروع کردن، 8000 نفر کارمند تمام وقت هستن. البته چون هنوز کالج ها شروع نشده، کالج ها هم از روز 6 سپتامبر شروع میشه، مثل مدارس شروع میشه و در هر حال از اون روز فشار خواهد اومد، چون به دلیل اینکه خیلی کسا میخوان اوسب بگیرن، خیلی کسا میخوان کورساشون رو عوض بکنن، در حال مشکلات به اضافه که از پیکت لاین باید رد چند، از خط اعتصابی باید رد چند،
و این میتونه اگر دراز مدت باشه میتونه به درگیری های یا درگیری های لفظی به انجامه و در حال از هر دو طرف مشکل ایجاد کنه و در حال بسیاری از ایرانی ها از هموطنان ایرانی جوانامون یا حتی سنهای بالامون به کالج میرن و این میتونه در اونها تاثیر داشته باشه. نمیدونم چقدر طول میکشه که این اعتصاب ادامه پیدا بکنه. من فکر میکنم که با توجه به موضعی که در مورد مذاکرات انجام نشده تا الان و برای اولین بار هم از 1979 10,000 تا کارمند پاره وقت نیمه وقت کالج ها تو این اعتصاب نیستن و یعنی در حقیقت یک بخشی رو دارن سیستم رو دارن انجام میدن، با توجه به این حرفا من فکر میکنم که نتونن به آنچه میخوان برسن، به دستاوردهاشون برسن و در حال مشکلاتی برایشون به وجود بیاد. این از اون طرف، در صورتی که از طرف دیگه هم دانشگاه اعلام کردن که 8,000 دانشجوی record number of students of the university اعلام کردن که 90,000 دانش آموز جدید وارد سیستم دانشگاهی اونتاریو میشن که از اینها در حدود 8,000 نفر امسال نسبت به سال 2003 2,000 نفر بیشتر از سال 2003 هستش، که خب به طب میدونید که بسیاری از ایرانی های از 50,000 دانش آموز دانشجوی دانشگاه یورک در حدود 5,000 تاشون 4 تا 5,000 تاشون ایرانی هستند، ایرانی تبار هستند و به طب از این عده هم که رفتن یک سریشون ایرانی هستند. البته نوشته که under the Ontario Student Assistance Program همون OSAP دانش آموزان میتونن تا 29,000 دلار وام دانشجویی بگیرن، که خب البته خیلی از اونایی که بودن من جمله خود ما که خب دانش کالج رفتیم یه مقدار کورس گذروندیم اونجا، این پس دادن این وام های دانشجویی که شامل ورشکستگی هم اتفاقا نمیشه، چندین سالی قانون شده، فشار زیادی میاد به خانواده ها، به دانش آموزا میاره، مخصوصا خانواده های ایرانی که بسیارشون هزینه های تحصیل بچه هاشون هم خودشون میپردازن، یعنی در حال حداقل کمک های رفت و آمدشون خیلی از اینا رو خود خانواده ها میدن. این مشکله و لحال یک این که دان از این که این همه 90,000 تا میره اینا برخلاف ایران، وقتی تو ایران رفتن تو دانشگاه خیلی سخته ولی اومدن بیرونش خیلی آسونه، اینجا برعکس رفتن تو دانشگاه بسیار آسونه و اومدن بیرونش خیلی سخته، مخصوصا که اتفاقا یک گزارش هایی رو میخوام تهیه کنیم انشالله برای تو ماه اکتبر و نوامبر یا نوامبر در رابطه با دوستان ایرانیمون که میرن توی مثلا میدونم کره ام هستن، میرن توی مدارس اختصاصی و بعضی از این مدارس متاسفانه به گفته برخی از این دست اندرکاران و دوستا روایت دانش آموزان جدی نمیگیرن قضیه رو و در حال به اینها نمره بچه‌ها بدونن که درس بخونن، درس خوبی بخونن، نمره های A بهشون میدن که معدل ها اینا میاد بالا و میتونن به دانشگاه های معتبر راه پیدا بکنن و حال هستن نمونایی که بچه ها رفتن دانشگاه های معتبر و نتونستن تموم کنن واقعا و انرژی خودشون، خانواده شون و در حال انرژی سیستم تحصیلی اونتاریو را هم میگیرن و این هم یک معضلی است که بایستی بهش پرداخته بشه تا بعد انشالله. امیدواریم که دوستانی هم در این زمینه البته با مدارس خصوصی اگر خاطره مشاهده نظری دارن بفرستن که ما بتونیم اینو برای برنامهش برای برنامه بندمون توی اکتبر ردیف بکنیم انشاءالله. بله خدمت شما عرض کنم داریم میرسیم به برنامه اونتاریو و میدونید که اکتبر 6 اکتبر انتخابات سراسری استانه برای نخست برای دولت استانی اونتاریو و در حال سه حزب اصلی دارن تلاش میکنن. فردا روز کارگره، روز لیبر دی و در حال میدونم تو تورنتو از ساعت 8:30 صبح این رژه راهپیمایی که بیشتر حالت تفریحی داره و خیلی اصلا دیگه جنبه
اون حالت ایدئولوژیکش رو سالهاست که از دست داده، بیشتر جنبه فان به قول اینا داره، از یونیورسیتی و کوین شروع میشه تا اکسیبیشن نمایشگاه بین المللی تورنتو ختم میشه و در حال همون هم که شرکت میکنن یه دستبندی بهشون میدن که میتونن مجانی به سی ان ای برن و در هر حال این باعث میشه که یک جذابیت هایی هم اضافه تر داره. و در حال از همه البته من فردا ان شاءالله خواهیم رفت و اینو فیلم برداری خواهیم کرد، چون با چند نفر دیگه اولا جک لیتون نیستش، خب در حال فقدانش احساس میشه، ولی تمام نیروهای اصلی کارگری کارمندی برخی از وزرا و در حال شخصیت های سیاسی حضور پیدا میکنن، چون در حال نسل نزدیک انتخابات هم از حتما حضور پیدا میکنن. قراره با چند تاشون مصاحبه انجام بدیم که خدمت شما عزیزانم خواهیم آورد. من داشتم میگفتم که این فردا روز دوشنبه 5 سپتامبر آقای دالتون مگنتی آخرین نفری هستش، رهبر حزب لیبرال اونتاریو، عکسشون هست، آخرین رهبری هستش که برای آقای دالتون مگنتی رهبر حزب لیبرال اونتاریو آخرین رهبری هستش که قراره که برنامه حزبیشون و پلتفرم حزبیشون رو بده بیرون. و در حال البته ایشون و آقای تیم هوداک رهبر حزب محافظه‌کار معتقده که این روزها حزب لیبرال داره ولخرجی میکنه و هی قول میده و هر روز هم میبینیم قولای خوبی میدن، مثل اینکه جدیدن قول دادن که آقای دالتون مگنتی قول دادش که کسایی که سن بالایی دارن و نیاز دارن به دکتر بهتره که براشون دکتر میبریم خونهشون. این پروژه کم پولش کم شده بود از سال 2008 و به از 48% به 42% کاهش پیدا کرده بود، در حال قرار شده پول بدن. و از یک نظر خانم کاتلین وینه وزیر راه هم گفتش که این باعث میشه که ما بتونیم هزینه کمتری بر هلث کیر و سیستم بهداشتی داشته باشیم. دوستان یادتون باشه سیستم بهداشتی واقعا اونتاریو یک معضل بزرگی است، نصف بودجه اونتاریو رو سیستم اوهیب میگیره و در حال از یک طرف خیلی خوبه، از یک طرف هم واقعا ممکنه سوء استفاده هایم توش بشه. در حال این پول مالیاتیه که همه میپردازن و خوشبختانه خب همه هم بهش دسترسی دارن، ولی در حال از اون طرف محافظه‌کارا معتقدن که اگر بیان بایستی دو قسمتی کنن، هرچند این بخشی از این هم شروع شده در زمان دولت لیبرال هم و اونها بخشی از مراکزی هستن مثل MRI و اینها که بخش خصوصی هن و در حال البته به نظر من MRI که نتونسته کمکی بکنه آنچنانی، چون اونجا مثلا توی بیمارستان 6 ماه وقتشه، اینجا مثلا 4 ماه 4 ماه نیم وقتشه و MRI هم وقتی هست خب نشون میده چیز مهمیه. ولی در حال بله خدمتتون میگفتم که دالتون مگنتی قرار فردا بده. من تر تعجبم که چرا اینقدر دیر دادن، چون رسما از سپتامبر شروع میشه به اصطلاح انتخابات شروع میشه و میشه ساینا رو زدش و جشن در اصطلاح انتخابات 27 سپتامبر هم سه تا نماینده رهبر حزب میان تو تلویزیون مناظره میکنن و این مناظره البته مناظره خیلی اصلی خواهد بود، ولی در حال آخرین سرشماری که بود نشون میدادش که حزب محافظه‌کار چند درصد از حزب لیبرال جلوتره، ولی حزب NDP هم 24% آرا را آورده و همونجوری که من گفتم احتمال میدم که مرگ جک لیتون یک بوستی به قول اینا باشه، یک تقویتی باشه به حزب NDP و باعث شه که NDP در برخی از مناطق رأی ها رو از لیبرال ها بگیره و باعث اقلیت شدن دولت لیبرال ها بشه. در حال بایستی تا اکتبر ششم باید دید چه پیش میاد، چون انتخابات الان نمیشه زیاد چیز کرد نظر داد، چون انتخابات حتی تا آخرین روزهاش هم یک حادثه میتونه از این ور به اون ور بکنه و در حال رأیایی رو که اصولا 20-30% هستن، رأیای خاکستری، کسایی رو که تصمیم نمیگیرن ولی رأی میدن و در آخرین لحظات از یک حزبی به حزب دیگه ببردشون. بله خدمت رو عرض کنم که عکس بعدیمون آقای تیم هوداک رهبر حزب محافظه‌کاره که اگه دوستان نشون بدن، ایشون آقای تیم هوداک
رهبر حزب با یک اتوبوسی که از زودتر شروع کرد، یه هفته زودتر از بقیه حزبا این کمپین انتخاباتش رو شروع کرد. عکس تیم هوداک هستش. بله، اینم آقای تیم هوداکی که عکس اتوبوسیش هم راه انداخت و پشت سرش هم مأمور امنیتی. تو زمان انتخابات که میشه پلیس حفاظت RCMP حفاظت اینا رو به عهده میگیره و رهبرای اصلی احزاب تا انتخابات به عهده میگیره و بعد از اون دیگه به اصطلاح محافظی ندارن، به غیر از نخست وزیر که داره بقیه دیگه این ندارن. و بعد از اونم آقای تیم هدا که معتقده که آقای دالتون مگنتی لیبرال زیاد داره مالیات میگیره، ولی از اون طرف هم تیم هدا با یک مشکل نه تنها جدی نشده ولی با یک مشکل در کابینه خود در بین محافظه‌کارا روبروه و اون هم به این دلیل هستش که ارنی ایوز رهبر نخست وزیر سابق اونتاریو جانشین مایکریس و اون در سخنرانی هشدار دادش که اونتاریو نمیتونه یک تی پارتی جدیدی رو به تی پارتی مانند سبک آمریکا رو بپذیره و در حال هم به دلیل اختلافایی میاد که در اسکس شدش و حزب یک نماینده ای رو که در حال حاضر توی پارلمان بودش در انتخابات نتونست، در انتخابات میان دوره به اصطلاح داخل حزبی نتونست رای بیاره و شکست خورد و نفر بعدی اومدش. اون نفرم معتقده که بایستی محافظه کاره ولی بایستی جدای از حزب ران بکنه و در حال اگر این مسئله که یک اختلافی داخل حزب محافظه‌کاره شدت بگیره به شدت آسیب بیزنه به محافظه‌کارها و برای یک بار دیگه اونا رو از قدرت دور خواهد داشت. بله، اینه که در حال باید دید. بعدیش نفر بعدی خانم آندره هوروت هستش، رهبر حزب NDP که در حال عکسش هم اگه دوستان دارند لطف کنم که بله، خانم آندره هوروت هستن که ایشون هم معتقده که در حال رو چند تا مسئله مهمه براشون میگه دیکر برای ما خیلی مهمه که نبایستی کسی که کار میکنه بین کار یا مهد کودک بچه مشکل داشته باشه، بنابراین بایستی که این کارو دیکرها رو جاهاشو نه تنها داشت بلکه خیلی مهمه و بایستی این کار رو انجام دادش. در حال امیدواریم که همینجوری باشه. از اون طرف هر دوتاشون چه NDP چه تیم هوداک معتقدن که بایستی مالیات روی هیت و بایستی روی خونه رو گرمای خونه رو بایستی کمش کرد، از HST نگرفت که اونم فکر کنم در $20 بیشتر نیست، ولی در حال آنچنان مسئله رو نمیتونه حل کنه. ولی بایستی دیدش که از سه‌شنبه که انتخابات هات میشه و به قول معروف ساینا میره رو زمین ها زده میشه، باید ببینیم که چه پیش خواهد اومد و چه آفرهای جدیدی رو اعلام میکنن. در حال این مسئله بسیار مهمیه، انتخابات هست و انتخابات هم بایستی ببینیم چه میشود. روز پنجشنبه ناو جنگی HMCS ناو جنگی کانادایی از مأموریت 6 ماهه لیبی برگشت به شهر شارلاتان و در حال این نمیدونم دوستان تصویرشو یا فیلمشو دارن و مورد استقبال خانواده ها پیتر مکگی وزیر دفاع و از همه مهمتر تعدادی از لیبیهای کانادایی بودند که با پلاکارت هایی و با شعار هایی تشکرشون رو از حمایت نظامی دولت کانادا از مردم، از شورای موقت و سرنگونی معمر قذافی دیکتاتور سرنگون، یعنی در حقیقت عملا سرنگون شده ولی هنوز رضایت نمیده و این هم یکی از مشکلات دیکتاتوراست که هنوز دوزاریشون به قول اینا نمیفته که یارو همه در حال علیش بلند شدن و بسیاری از مردم خواهان رفتن اون هستن، ولی در حال هنوز میگه من هستم و
گفتش هم پایتختمون از تریپولی ترابلوس میبریمش به سرت که محل قومی خودشونه و منو یاد شاه سلطان حسین میفته که وقتی محمود افغان پایگاه گرفتش میخواست چیزو بگیره اصفهان میخواست بگیره اینا میخواستن در یک حرکت تاکتیکی مثلا پایتخت رو از اصفهان ببرنش قزوین در حال که کفایت هم نداشتن و تا آخرین لحظه هم مثل که استخاره میکرد که بالاخره وایسه یا وانایسه بعدش هم خودش رفت کیلدو داد البته ایشون حالا وامیسه با دو تا پسراش داره میجنگه ولی من موندم واقعا به چه جنگی به چه قیمتی این 42 سال حکومت در حال میدونید که مردم لیبی در حدود 4 میلیون نفر هستن یکی از کشورهای ثروتمنده و این پولهایی هم که او از نفت میاد یک جماعت قبیله‌ای عشیره‌ای و اینها بالاخره یک خرجهایی رو کردن همونجوری که تو ایران زمان شاه شد و کویت، بحرین، کشورهای دیگه نفتخیز، عربستان سعودی و اینا در حال از این درآمدهای بادآورده نفت خرج مردم کردن و در حال تونستن یک سیستم هایی رو داشته باشن این کشورهایی که متکی به تک محصولی و اون هم نفت هستند که گویا تا چند سال دیگه تموم میشه و نمیدونم شاید از این باعث نفت باعث بشه که از این طرف از نظر اقتصادی مشکل بشه ولی حداقل از نظر سیاسی باعث بشه که خیلی از کشورها اون ملت ها رو به حال خودشون بگذارن اینم به این دلیل خدمتتون عرض میکنم که چون اولا این کشتی ناو جنگی HMCS برای اولین بار برای جنگ کره بهش یه بار قایق‌های توپدار لیبی شلیک کرده بودن و در حال این هم یک داستانی شده بود که آقای آناس برای اولین بار آقای پیتر مکی گفت نشون میده چقدر اینا شجاعت و شجاعت بود و اینها این کشتی رو شلیک کرده بودن و نشون میده ماموریت چقدر خطرناک بود که به نظر منم اینجوری نیستش اصلا چون کشتی های جنگی کانادا البته به گفته فرمانده های نظامی شما من دو سال پیش توی کشتی بودم اصلا قابل مقایسه با کشتی های جنگی آمریکایی نیستن که اونها هم ناو انترپرایز و اینا اونها هم تو منطقه هستن لیبی هستن و در حال تو منطقه خلیج فارس هم کشتی های کانادایی ناوهای جنگیشون کنترل کشتی ها رو برای اجرای مصوبات قدنامه سازمان ملل تو جنگ ایران و عراق قدنامه 658 بعدش هم قدنامه دیگه که علیه ایران صادر شده شد جمهوری اسلامی ها صادر شده بود اجرا میکردن ولی در حال خودش هم میگفت اصلا ما قابل مقایسه نیستیم با کشتی های جنگی آمریکا و در حال آمریکا ابرقدرتی است توی زمینه نیروی دریایی در حال این کشتی این نیروها برگشتند و خوشبختانه سعی سالم هم بودند ولی چیزی که فعلا معلوم هست 60 میلیون دلار برای مالیات دهندگان کانادایی پول خرج برداشته و این 60 میلیون دلار فعلا این به اضافه در حال نه این کشتی بمب هایی رو که مینداختند بمب های همش کنترل شده بود و در حال اینقدر که از این ور کردن ولی در حال از اون ورم بسیاری از تاسیسات هسته‌ای تاسیسات زیربنایی لیبی نابود شده و یک کنفرانسی هم هفته پیش در پاریس بودش که آقای هارپر به اونجا رفتن و آقای سارکوزی، آنجلا مرکل و بقیه در مورد آینده سیاسی لیبی به بحث و پرداختن. دولت کانادا آتاشه لیبی رو آقای ابوبکر کامروس همچنین اسم فامیلیشون هم چیز باشه به عنوان سفیر موقتش پذیرفت. جیمز برد وزیر امور خارجه کانادا باهاش ملاقاتی کردش دو هفته گذشته و از اون طرف هم آقای هارپر موضعی برخلاف سارکوزی گرفت و اعلام کردش که ما دولت انتقالی رو به رسمیت میشناسیم ولی فرانسه هم به رسمیت میشناسه ولی گفت ما پولها رو آزاد میکنیم پولهایی رو که 1 میلیارد دلار پولهای لیبی که البته در حقیقت پولهای معمر قذافی بوده در کانادا بوده و اینو چند ماه پیش دولت کانادا به عنوان همراهی با مردم لیبی مصادره به اصطلاح توقیفش کرد. ولی یک سوال اساسی که هست اینه که واقعا آیا دولت کانادا نمیدونست که این پول مال کی بوده تا الان و یوهویی یا خوابنما شدن یا چیزی شده؟ اینا در حال سوالای عجیبی است که نشون میده که واقعا سیاست و پول چه ربطی به هم دیگه دارن و
در حال اینجوری نیستش که مردم آنچه را که میخواهند. در حال این کشورهای بزرگ صنعتی توی اونجا با همدیگه کنار هم بودن و برای آینده لیبی هم فکری کردن یا در حقیقت بگم که نقشه کشیدن، چون بعید میدونم که انقدر سخاوتمندی باشه، چون کشورهای دیگه هم هستن که دیکتاتور دارن، ولی مثل عربستان سعودی، مثل بحرین که به حال منطقه توی داره تو بلوک آمریکا هستند، بلوک اروپا، بنابراین زیاد باشون اصلا باشون کاری ندارن و در حال دیکتاتورهای دیگه هم هستن که تو بلوک آمریکا نیستن ولی در حال زورشون فعلا بهشون نمیرسه، یا در حال همش مسائلیه که گزینشیه و در حال شکی نیستش که این لیبی هم حالا نیاز داره به اینکه بازسازی بشه. و آیا چند تا سوال هست، آیا اولا یکش اینه که کسی که رهبر شورای انتقالی تا 8 ماه پیش وزیر دادگستری خود معمر قذافی بود، بنابراین پارت آف بخشی از اون سیستم بودش، یعنی نشون میده که ایشون که اومد در حال نمیدونم واقعا باش اون وریا زودتر به توافق رسیدن، یعنی سعی میکنن کشورها با کسایی که تو سیستم های موجود بیان. از اون طرف هم گزارشاتی بودش که فعالین حقوق بشری در یکی از ساختمان‌های دولتی پیدا کردن، این که آقای موسا وزیر مسئول سازمان امنیت عراق چندی پیش مثل که ایشون هم پناهنده شد به یک کشور دیگه رفتش، یک رابطه خیلی خوبی داشته با CIA و MI6 سازمان ضد جاسوسی انگلستان و در مبارزه با ترور اینها خیلی با هم دیگه همکاری کردن و از جمله یکی از مخالفین معمر قذافی رو توسط آمریکایی‌ها به لیبی تحویل داده بودن که ازش اعتراف گرفته بشه. در حال اینه که نقش کانادا در حال در لیبی به کمک مردم لیبی بسیار پررنگ و قابل ستایشه، ولی واقعا از اون برم من میخوندم که چند تا شرکت بزرگ کانادایی، یکشون 270 پروژه 270 میلیون داره، یکشون هم 200 میلیون دلاری داره تو اونجا بود و این چند ماه اخیرم معلق شده بود و در حال میدونم یکی از ایرانیای همینجا هم 300,000 دلاری ماشین تو بندر گمرک اونجا داره، بنغازی میگه یا ترابلس نمیدونم داشتش که فرستاد منتها به این خلسی خورده بودن. و در حال باید دید واقعا حوادث به کجا سمت میره و آیا شورای انتقالی میتونه واقعا منافع مردم لیبی رو حفظ بکنه و آیا حکومت جدید با آزادی مطبوعات، آزادی حزب که یک چیز غریبی تو اونجاها با توجه به دیکتاتوری‌های طولانی و از همه مهمتره که نفت اونجاست، چون قرار باشه که کشورها آزاد باشن، رسانه‌ها آزاد باشن که بنویسن، که خب یعنی این قرار باشه تو کشورهای مثل کشور خودمون آزادی باشه، آزادی رسانه‌ای باشه که قاعدتاً دیگه نمیشه هر قراردادی رو به راحتی بستش دیگه، مثل اینجا قرار باشه که رشوه نباشه و به بهترین و کوالیفاید ترین آدم یا شرکت قرارداد رو بدن دیگه، خب خیلی سر خیلی از شرکت های غربی بی کلاه بمونه و همچنین شرکت های چینی و روسی. البته بله، در حال این مسئله ادامه داره و خدمت رو عرض کنم ما تقریبا به آخر برنامه ها میرسیم و اینه که باید دیدش که لیبی آیندهش چه خواهد شد و بعد از لیبی هم اینجوری که معلومه فشار روی سوریه هستش، ولی در حال لیبی اصلا قابل مقایسه نیستش با سوریه و در حال نظر نظامی سیاسی یک سری مشکلاتی هست، یک سری تضادهایی داره که بعداً رو خواهد شد. بله، اینه که این هم از اینو خدمت شما عرض کنم که امسالم با خدمت شما عرض کنم که تا ما بیریم با چند تا آگهی رو ببینیم، بعدش خدمت شما عزیزان برمیگردیم و ببینیم که در رابطه با مسائل دیگه در خدمت شما عزیزان باشیم، همچنین در مورد مدرسه ها، اگر بازگشت به مدرسه، باز شدن مدرسه ها، بچه هاتون، خود بچه ها، دانش آموز اگر نظری خاطره‌ای دارن که تلفن‌هامون رو باز کنیم که با شما عزیزان باشیم.
من تشکر میکنم از اینکه این مدت با ما بودید. با ما باشید، با برمیگردیم.